औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तोक़दनी वाला रा सलाम अर्ज़मुनम दोस्ता अज़ीज़ ख्वाहरा मादरा बिरादरा इंसान की दज़ु खाक पैदा मुशा और दज़ु खाक ज़िंदगी मुनऊ खाक हैसियत मादर इंसान दरा और कद मादर खु वफ़ाकदन शुआर गैरतमंदा अस्ता از طرف قومی مرکز یک عظیم شان جلسه عام برگزار شد می است در نام استحکام پاکستان به یاد شهدای ازی خاک او شهدا که برای سربلندی ازمو، برای عزت ازمو، برای ناموس ازمو، برای تحفظ ازمو جانای خورا قربان کردن. دوستای عزیز، ما این جلسه عامی قومی مرکز را که در نام قومی جمشود است مکمل حمایت اعلان منم और از شما تمام خواهران مادران برادران بزرگان دوستا گزارش منم که در تعداد زیاد در قومی جمشود شرکت کنین، اتحاد خود ثابت کنین، اتفاق خود ثابت کنین تا اینمی اتحاد و اتفاق شما پیش رفته برای حل مسائل شما کارآمد ثابت شونه، تا اینمی اتفاق و اتحاد شما پیش رفته خلاف مختلف قسم مافیا که در منکل علاقه کارمونه روکتام زنا شونه، تا امی اتحاد و اتفاق شما پیش رفته مختلف قسم کمیټیا که د بله سر از مو مسلط است که اونا هیچ کارکردگی نداره برای روکتام زنا یک مثبت قدم ثابت شونه. از تمام شما گزارش منم یک مرتبه باز که در زی قومی جمشود در زی جلسه عام در تعداد زیاد شرکت کنین. بسیار تشکر. سلامت باشین.